درود دوست عزیزم، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به قسمت 5 سریال بامباشکابری یا نیمه تاریک من هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. زن اکرم ناراحته که چرا اکرم پیداش نیست و عروسش میگه حتما پیش دختر محبوبش رفته، به اون زنگ بزن. شاهینده میگه نه، بی خودی ولوله به پا نکنی. طاهر به یاسمین پیام میده و باهاش قرار میذاره. نوین به شوهرش میگه میخوام برم با دکتر سهیل صحبت کنم راجع به کنعان. توران میگه من میبرمت. لیلا میگه یه صداهایی از صندوق عقب میاد. کنعان میگه آره منم شنیدم. میزنن کنار که نگاه کنن و بنزینشونم تموم میشه. کنعان میگه باکمو پر کرده بودم. نمیدونم چی شده. لیلا میره صندوق عقب رو نگاه کنه و ببینه که تابلو خطر دارن یا نه. دوان دوباره برگشت میزنه و از توی کیف لیلا اسلحه‌اش رو بر میداره و میره پشت سرش وای میسته. صندوق خالیه و وقتی که دوان خوابش برده بوده، ادریس اکرمو برداشته بوده برده بوده جایی زندانی کرده بوده. لیلا تابلوی خطر رو پیدا میکنه و دوان به ادریس زنگ میزنه و ادریس میگه اکرم پیش منه. اگر نبرده بودمش الان دخترش پیداش میکرد. کنان دوباره اسلحه لیلا رو میذاره سر جاش و با ماشینی که از اکیپ پلیس اومده میرن به دیدار مرد انتشاراتی. وسط راه دوباره کنعان به خودش میاد و میگه لیلا ما کجا داریم میریم؟ لیلا میگه داریم میریم پیش اون مرد دیگه، تو خوبی؟ کنعان خودشو جمع جور میکنه و میگه آره یکم حالت تهوع دارم. وقتی که میرسم به لوکیشن مرد میگه من توی ساحل هستم. میرن به دیدارش و مرد میگه سالها منو تهدید کردن و این آدما زندگیمو نابود کردن. دیشب با خانومم صحبت کردم. مدارکی هم آوردم که توی ماشینه. اونا یتیم خونه رو آتیش زدن. وقتی که میخواد اطلاعات بیشتری بده، یه تک تیرانداز از دور شلیک میکنه به مغز احمد و بازوی کنعانم زخمی میشه. لیلا میدوه دنبال اون مرد و میبینه که درای ماشین احمدم باز مونده. نیل رفته پیش دکتر سهیل، کسی که توی بچگی شخصیت کنعان رو به وجود آورده بود. تیم آمبولانس و پلیس میرسن و دست کنعان رو پانسمان میکنن و میگن ماشین توی 5 کیلومتری پارک شده و دزدی بوده. یکی رو فرستادیم برای اثر انگشت و پرونده ها هم نیست. دکتر سهیل پرونده کنعان رو بررسی میکنه و میگه خودش چیزی گفته؟ نوین میگه نه خودش چیزی نگفته، ولی من دیدم دوان رو باهاش صحبت کردم. کنعانم متوجه است که یه مقدار وضعیتش عجیبه. میگه به خاطر کار و استرس زیاده. دکتر سهیل میگه دوان از همه چیز خبر داره ولی کنعان مطلع نمیشه. عواقب این نوع بیماری‌ها توی این سن و سال اگر دوباره تکرار بشه ممکنه که خیلی مخرب‌تر باشه. پسرتون آدمیه که جلوی چشمه. ممکنه زندگی زیر و رو بشه. ممکنه مرتکب جرم بشه. اشخاص دو شخصیتی همیشه تمایل به خشونت و بیرحم شدن دارن. باید با کنعان صحبت کنیم و تحت درمان قرار بگیره. شاید هم باید بستری بشه. نوین میاد توی ماشین و با اشک به توران زنگ میزنه و توران هم میگه بلند شو بیا اینجا. ادریس اکرم آورده و به صندلی بسته و دست و چشمش رو بسته. بهش میگه کم مونده، میفهمی که ما کی هستیم. یاسمین و طاهر با هم ملاقات کردن و طاهر از یاسمین بخشش میخواد به خاطر اینکه سالها قبل رهاش کرده بوده. یاسمین میگه تو یه ظرف و نشکستی که من بخوام ببخشمت. من نفهمیدم از چی عصبانی شدی که یه دفعه منو ول کردی و قلب منو تیکه تیکه کردی. بعدش هم برام کارت عروسی تو فرستادی. ارزششو داشت، الان خوشبختی؟ طاهر میگه یاسمین خدا لعنتم کرده، نگران نباش، خیالت راحت باشه. یاسمین میگه یعنی چی؟ تو فکر کردی که به خاطر اینکه زندان افتادی و این اتفاقات برات افتاد من دلم خنک شده و خوشحال شدم؟ من همچین آدمی نیستم. یه دفعه یه زن به طاهر حمله ور میشه و میگه تو دختر منو کشتی، قاتل قاتل. طاهر فرار میکنه و یاسمینم به دنبالش میره ولی نمیتونه آرومش کنه. نوین اومده پیش توران و هر چیزی که از دکتر شنیده رو داره تعریف میکنه. لیلا و کنارم اومدن دادگستری و لیلا میخواد اجازه بگیره که بره توی اتاق توران. توران به زنش میگه خودتو جمع جور کن. الان کنعان و لیلا میان. کنعان وقتی مادرش رو میبینه که قیافش به هم ریخته است میفهمه که گریه کرده و ازش میپرسه که چی شده. نوین میگه چیزی نیست و با لیلا آشنا میشه و میگه بهتره که من برم. کنعان بهش میگه شب بیا برام غذا درست کن و با هم صحبت کنیم. لیلا و کنعان جریاناتی که اتفاق افتاده رو تعریف میکنن.
طاهر رفته توی ماشینشو داره گریه میکنه که شاهینده بهش زنگ میزنه و میگه از پدرت خبری نیست. طاهر میگه بابا به من زنگ نمیزنه، اگر خبری بشه بهت میگم. لیلا میگه یه آدمایی هستن که میخوان روی این اتفاقات سرپوش بذارن ولی هنوز نمیدونیم کی هستن. به نظر میرسه که یه مجرم میخواد اون یکی مجرم رو دنبال کنه. فعلا چیزی پیدا نکردم ولی بعداً با دست پر میام پیشتون. توران کنان و لیلا رو دعوا میکنه و میگه مگه میشه بدون احتیاط و پیشگیری و بیخبر از پلیس برین اونجا؟ متوجه هستین که دارین چی کار میکنین؟ لیلا این مردو پیدا کن، حداقل یه قدم جلو بردار. بعد از اینکه لیلا میره، توران پسرش رو دعوا میکنه و میگه تو میدونی داری چی کار میکنی؟ اگر هیئت دادستانی بفهمن که تو و لیلا با هم کار میکنین، لیلا رو اخراج میکنن و میگن اعمال کاری کرده و از شغلش در راه بد استفاده کرده. کلی بهش انگ میزنن. چرا متوجه نیستی؟ کنان میگه باشه فهمیدم، ولی اون بیرون یه قاتل هست که وظیفه هممونه که پیداش کنیم. لیلا تو سالن دادگستری زن احمد که کشته شده رو میبینه و بهش دلداری میده که قاتلا رو پیدا میکنیم. اکرم فکر میکنه که اینایی که گرفتنش مافیا هستن. ادریس میگه نمیدونم ما رو با کی اشتباه گرفتی، ولی هنوز که چیزی ازت نخواستیم، عجله نکن. لیلا توی سالن دادگستری کنعان رو میبینه و بهش میگه من یه رستوران خوب میشناسم و به نهار دعوتش میکنه. توران هم این صحنه رو نظاره میکنه. کنعان و لیلا میرن به یه پیتزا فروشی و کنعان هر کاری میکنه که لیلا رو بخندونه. طاهر رفته پیش دوستش گوکان و گوکان بهش میگه تو بابایی پولداری داری، 15 تا ماشین بخریم بندازیم توی کار. یه مردی میاد به دیدن گوکان و میگه بدهی قمار تو با سودش باید به ما پرداخت کنی. گوکان میگه من از این پولا ندارم. اون مرد میگه از این لاشی بگیر، این نداره. طاهر عصبانی میشه و یه چیزی تو سر اون مرد خورد میکنه. گوکان جداشون میکنه و به طاهر میگه بیچاره شدیم، این از سمت اسمته، هر دوتامون رو میکشن. وقتی کنان میره سر کارش، نوکت بهش تیکه میندازه که چی شده آدرس اینجا رو پیدا کردی؟ با اون خانم دادستان بودی؟ ازش خوشت میاد؟ کنان میگه زندگی شخصی من به تو مربوط نمیشه. مراقب حرفات باش. نوکت میگه هر چیزی که به تو مربوط باشه به منم مربوطه، چون که تو اینجا داری کار میکنی. اگر یه عکس از اون دختر رو توی اخبار منتشر بشه، زندگی اون دختر داغون میشه. کنان میره پیش مراد و میگه چیزایی که برات تعریف میکنم و نوکت نباید بدونه. جریان احمد انتشاراتی رو براش تعریف میکنه. نوکت یکی از کارمنداشو صدا میکنه و میگه وقتشه که دیگه مدیر بشی. ولی یه موضوع خیلی حساسیه که باید بین خودمون بمونه. چند تا عکس از کنعان و اون دختر دادستان لیلا نیاز دارم. باید اون عکس‌ها رو برام بیاری. گلچین مجبور میشه که قبول کنه. لیلا میره به تیمش میگه کسی اینجا هست که مشکل خاصی داشته باشه، چون که نمیخوام فکرتون مشغول جایی باشه. باید تمام توانمون رو روی این پرونده بذاریم. کمیسر رفیق میگه ماشین که دزدی بوده. دی ان ای کلاهی که توی ماشین بوده رو فرستادیم آزمایشگاه. اون داروهایی هم که توی ماشین بوده برای اگزما استفاده میشده. ماشین دوم هم جایی پیدا شده که عرفانو برده بودن. به نظرم همونیه که عرفانو از بیمارستان فراری داده. لیلا میگه خیلی خوب، محله باغچیلا رو داروخانه‌های اطرافش رو بگردین. گلچین به دستیارش میگه چند تا عکس از آقا کنعان و دادستان لیلا میخوام. باید تو عکس‌ها مشخص باشه که با هم رابطه دارن. نوین رفته خونه کنعان و توران بهش میگه اون دوربین خودکاری رو از جا خودکاری بردار بذار توی کیفت. شاهینده باز ناراحته که چرا شوهرم نیومده و طاهر میگه من میرم شرکت و میگردم و از دوستاش پرس‌وجو میکنم. لیلا با کابوس کشته شدن احمد انتشاراتی بیدار میشه و میبینه که یاسمین اومده خونش رو زنگ میزنه. یاسمین برای خودش شراب میریزه و میگه ظاهرا باید با مراد قرار بذارم. لیلا عصبانی میشه و میگه وقتی که اون به دردت نمیخوره برای چی میخوای قرار بذاری؟ من این همه مشکلات داشتم امروز. تو به فکر قرار گذاشتن با مراد هستی؟ هیچ کس نیومد بگه اسباب کشی کردی، تنهایی داری چی کار میکنی با این همه مشکلات دارم دست و پنجه نرم میکنم. یاسمین میگه تو به موقعش خوب فرار کردی و رفتی شهر موش. اون زمان که باید میبودی نبودی، یه زنگ نزدی و سراغ نگرفتی. در ضمن من میدونم که مراد مرد خیلی افتضاحیه. لیلا میگه پس چرا میخوای باهاش قرار بذاری؟ یاسمین میگه چون که خیلی تنها، میفهمی؟ من میخوام یه نفر برام نگران بشه، وقتی مریض شدم یکی کنارم باشه، بهم بگه که دوستت دارم. کنان میاد خونه و میبینه که مادرش غذای مورد علاقه‌ش رو درست کرده.
یاسمین بعد از اینکه آروم میشه جریان قرارش با طاهر رو برای لیلا تعریف میکنه و لیلا میگه یه همچین کاری رو نکن. هم طاهر رو از خودت دور نگه دار، هم اون نورای جاهل رو. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک رو بزن که ادامه بدیم. نوین جریان این که حالا تو خیلی خسته شدی و استرس و اینا داری، بهتره که با یه دکتر روانشناس صحبت کنی که من میشناسم رو با کنعان در میون میذاره. کنعان میگه من واقعا خوبم، نیازی ندارم برم پیش دکتر. نوین میگه پسرم از حس و حالت بهم بگو، چیزی هست که بخوای برام تعریف کنی؟ کنعان یه لیوان نوشیدنی برا خودش میاره و میبینه که لیلا هم داره نوشیدنی میخوره و با یکی حرف میزنه. به مادرش میگه من عاشق شدم. بعدم از عشقش سربسته کلی حرف میزنه. شاهینده به لیلا زنگ میزنه و میگه از صبح از پدرت خبری نیست. لیلا میگه چرا الان به من خبر میدی؟ الان میام پیشتون. کنعان و مادرش دارن با هم صحبت میکنن که ادریس زنگ میزنه و شخصیت دوان برمیگرده. ادریس میگه تعمیر ماشینتون. دوان میگه الان میام. لباسشو میپوشه و به مادرش میگه توی کشورهای جنوبی کودتا شده. من باید برم دفتر خبر. نوین میفهمه که دوان برگشته. میگه مادرتو که بغل نکردی، بوسم نکردی، بهم نگفتی که دوستم داری. دوان مجبور میشه که نوین رو بغل کنه و نوین بهش میگه توی زندگی هر اتفاقی که بیفته همیشه دوستت خواهم داشت. اینو فراموش نکن. دوان وقتی که میاد بیرون میبینه که لیلا هم ماشینش رو روشن کرده و داره میره. لیلا میگه تا یه جایی میرسونمت. مراد به یاسمین زنگ میزنه و میگه چطوره که من بیام خونت، یه خورده نوشیدنی بخوریم و یکم صحبت کنیم. یاسمین عصبانی میشه و میگه من و تو همدیگه رو نمیشناسیم، هدفت چیه؟ من خسته نکن، شب بخیر. دوان تو ماشین لیلا وقتی که متوجه میشه که لیلا داره میره دنبال پیدا کردن پدرش میگه خب مادرت حق داره، پدرت ناراحتی قلبی داره، ممکنه یه جایی سکته کرده باشه و همونجا مونده باشه و اطرافش هم کسی نباشه. لیلا میگه تو داری چی میگی؟ درست حرف بزن. دوان میگه تو پدرتو دوست داری؟ لیلا میگه معلومه که دوستش دارم، منو با عشق بزرگ کرد، همیشه برای همه چیز حمایتم کرده. الانم واقعا ترسیدم. دوان میگه به نظر من سکته قلبی مرگ خوبیه. خیلی مرگایی دیگه هم هست. میتونه یخ بزنه بمیره، آتیش بگیره، ممکنه خفه بشه، از یه روانی چاقو بخوره. لیلا میگه واقعا از قصد داری این کارو میکنی؟ میگم بابام گم شده. اون وقت تو داری چی میگی؟ دوان میگه مرد بزرگیه، شاید رفته یه جایی، شاید داره به مامانت خیانت میکنه. راستی لیلا تو چقدر باباتو میشناسی؟ یعنی همه یه اسراری دارن. آدم ممکنه یه دوستی داشته باشه یا عاشق یکی بشه، طرف روانی عذاب در بیاد. باباتو نمیگم ها. لیلا یاد عکسی میفته که پدرش کنار حمدی داشت. میگه بگذریم بحثو تموم کنیم. توی پمپ بنزینی دوان پیاده میشه و به لیلا میگه فندک داری؟ لیلا هم فندک رو میده به دوان. یاسمین رفته میوه فروشی که دوباره مراد بهش زنگ میزنه و میگه چرا ناراحت شدی؟ اصلا بیا خونه من، میشینیم با هم یه چیزی میخوریم. یاسمین میگه تو چرا همش میخوای یه طوری وانمود کنی که انگار مردی هستی که از رابطه فرار میکنی؟ آدمایی مثل منم وجود دارن که نمیخوان همچین رابطه‌هایی رو داشته باشن. شبت خوش. لیلا میاد خونه مادرش و طاهرم میاد میگه نتونستم پیداش کنم. شاهینده شروع میکنه به گریه کردن و نورای به لیلا میگه تو چرا هیچ کاری نمیکنی؟ از سیگنالای گوشیت میتونی زود پیداش کنی، یه زنگ بزن دیگه. لیلا میگه اینجور کارا به این راحتی نیست، نیاز به مجوز داره. نورای میگه چه مجوزی؟ بابامون گم شده، منتظر حکم دادگاه باشیم؟ ولی خوب بلدی داداشت رو بندازی کلانتری. طاهر میاد جداشون میکنه و میگه با هم بحث نکنی. لیلا به کمیسر رفیق زنگ میزنه و میگه میدونم که زمان کافی نگذشته، ولی بابام مریضی قلبی داره. لطفاً تمام بیمارستانا رو چک کنین. نوین میاد خونه و به شوهرش میگه کنعان بهش گفته که عاشق شدم و توران یاد صحنه‌ای میفته که لیلا و کنعانو توی راهروی دادگستری دیده بود. توی دوربین مداربسته خونه کنعانم چیزی پیدا نمی‌کنن. لیلا برادرش رو میکشه کنار و میگه میدونم که الان وقت مناسبی نیست، ولی یاسمین گفت که با هم دیدار کردین. دیگه این کار رو انجام نده، ارتباط برقرار نکن. طاهر میگه من فقط تو دادسرا دیدمش، کنجکاو شدم، همین بود. دوست تو که نخوردم، نگران نباش. نورایم حرفاشونو داره میشنوه. دوان میره پیش ادریس و هیجان زده میشه از اون لوکیشنی که ادریس پیدا کرده و میره توی یکی از اتاقا و ادریس هم در رو روش قفل میکنه.
و میگه اون بابای دادستان لیلاست. اگر اونو بکشیم کل دنیا میافتن دنبال ما. نمیتونیم قصر در بریم. تو فعلا همینجا باش. دوان شروع میکنه به سر و صدا کردن و ادریس میره توی اتاق اکرم و بهش ویدیو کال میده و میگه از همینجا گوش کن. از اکرم راجع به اتفاقی که اون سال افتاده پرسجو میکنه و اکرم میگه من کاری نکردم. حمدی رو شما کشتین؟ ادریس میگه بله، عرفان رو هم کشتیم. اگر تو هم حرف نزنی میکشیمه. اکرم میگه من کاری نکردم. به من گفتن اونجا خالیه. گفتن بچه‌ها طوریشون نمیشه. دوان شروع میکنه به داد و بیداد کردن. لیلا به مادرش اینا خبر میده که توی بیمارستانا نبوده. پیشخدمتشون میگه یکم غذا آماده میکنم که بخورین. ادریس اکرم رو تحت فشار میذاره و میگه اسم اون آدما رو باید به ما بگی. اکرم میگه من اسمشون رو نمیدونم. هیچ وقتم ندونستم. فقط حمدی رو میشناختم. اونم یه دوست قدیمی بود. نمیدونم باهاشون چه ارتباطی داشت. نمیدونم چرا آتیش زدن. ادریس میگه باشه. پس آخرین خواستت رو هم قبل از این بگو که آتیشت بزنیم. سر میز شام شاهینده میگه من قبل از مرگم دوباره میخوام شما خواهر برادر رو دست تو دست هم ببینم. میخوام خانواده‌مون کنار هم باشن. لیلا میگه الانم هستیم دیگه. طاهر میگه چیکار کنیم؟ بریم مثل فیلم‌ها از دور همدیگه رو بغل کنیم؟ همه شروع میکنن به خندیدن به جز نورای. ادریس به دوان میگه شنیدی که کار این مرده نبوده. یه عده دیگه هستن. این مرد مریضی قلبی داره. در سلول دوان رو باز میکنه که بره بیرون و دوان میگه هیچ وقت این کارتو فراموش نمیکنم. اگر تونستی به حرفش بیاری که هیچی. اگر نه هیچکی نمیتونه از دست من نجاتش بده. صبح وقتی که لیلا داره میره لحافو میکشه روی برادرش و به مادرش میگه نگران نباش. اگر چیزی بشه قبل از صبح خبر میرسه. اکرم ادریس رو صدا میکنه و میگه برادر میخوام برم دستشویی. ادریس میبرتش دستشویی و دستاشو باز میکنه. اکرم شیر آبو باز میکنه و دنبال راه فراره. ادریس میگه چه خبره؟ آبشاره؟ چرا نمیای بیرون؟ اکرم از دستشویی فرار میکنه و ادریس هم با ماشین دنبالش میکنه. کنان به مادرش زنگ میزنه و میگه تو شب رفتی یا صبح؟ انگار که من خوابم برده بود. نوین به روش نمیاره و میگه دیشب سر شام خوابت برد. منم بیدارت نکردم. کنان میبینه که لیلا با ماشینش برگشته و بهش میگه تازه اومدی؟ شیفت شب بودی؟ لیلا میگه ما با هم صحبت کردیم. رفته بودم خونه بابا مینا دیگه. کنان میگه خب رفته بودین آشتی کنین. خوبه. لیلا میگه ربطی به اون نداره. من که بهت گفته بودم بابام گم شده. هنوزم ازش خبری نیست و تا صبح درگیرش بودم. کنان خودش رو جمع جور میکنه و با صدای تلفن ادریس دوان برمیگرده و به ادریس میگه چی شد؟ حرف زد؟ ادریس میگه از دستم فرار کرده. پیش پلیس هم نمیتونه بره. چون که نمیتونه به دخترش بگه که چی شده بوده. دوان میگه قبل از اینکه لیلا پیداش کنه ما باید اونو پیدا کنیم. به قولی که داده بودی هم نتونستی عمل کنی ادریس. اکرم توی جنگل داره میدو از گوشی یه دوچرخه سوار زنگ میزنه به مافیاها که بیان نجاتش بدن. نوین به دکتر سهیل زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه. دکتر سهیل میگه 1 ماه بعد وضعیتش خیلی وخیم‌تر میشه. باید درمان رو شروع کنیم. به عنوان درمان نه ولی کافیه که بیارینش پیش من. از دادگستری با لیلا تماس میگیرن و میگن یه دوچرخه سوار یه مردی رو دیده که داشته فرار میکرده و مشخصاتش با پدر شما یکی بوده. دوان به لیلا اصرار میکنه که تنهایی نرو و من رانندگی میکنم. گوکان به طاهر زنگ میزنه و میگه بیچاره شدیم. داداش اسمت ما رو احضار کرده. این بار توی مغزمون گلوله خالی میکنه. طاهر میگه باشه بعداً حلش میکنیم. شاهینده داره مدارک اکرمو میبینه که ببینه چیزی سندی هست یا نه. به طاهر میگه دارم میگردم ببینم پدرت پیامی نوشته یا نه. نورای گوشی طاهر رو توی آشپزخونه پیدا میکنه و صفحه چتش با یاسمین رو نگاه میکنه و میفهمه که اول شوهرش پیام داده بوده. طاهر از مادرش میپرسه چیزی شده؟ چرا به من نمیگین که چی شده؟ شاهین میگه ببین باباتون به خاطر شما این کارو کرده. وقتی که میخواد توضیحات بیشتری بده، لیلا بهش زنگ میزنه و میگه از بابام خبر خوبی پیدا کردیم، یعنی سالمه. لیلا توی ماشین از دوان هی تشکر میکنه و دوانم مجبور میشه که نقش کنعان رو بازی کنه. شاهینده به دروغ به پسرش میگه که بابات از یه نزولخور پول قرض کرده بود. به خاطر همینم درگیر این جریانات شده. لیلا و دوان میرسن به لوکیشن جنگل و دوان به ادریس زنگ میزنه و ادریس میگه از سمت چپ رفته پایین.
دوان میاد کمک کنه که پدر لیلا رو پیدا کنن و بهشون میگه شما از این ور برین، من از سمت چپ میرم. کمیسر رفیق زنگ میزنه و میگه خانم دادستان، آدمکشی که دنبالش بودیم و پیدا کردیم. لیلا میگه بدون مشکل دستگیرش کنین و بیارینش. تیم پلیس اون مرد رو از توی داروخانه پیدا میکنن و توی مسیر گیرش میندازن. دوان لنگ کفش اکرم رو پیدا میکنه و میره میبینه که اون برتر افتاده و شروع میکنه به خفه کردنش. لیلا هم به همون مسیر میاد و کفش رو پیدا میکنه و دوان رو کنار پدرش میبینه. دوان دستش رو از صورت اکرم بر میداره. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی. دوست دارم نظرتو راجع به سریال نیمه تاریک من بدونم و اینکه آیا این سریال تا اینجا برات جذاب بوده یا نه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.